رئیس جمهور کشورمون مسعود پزشکیان هفته پیش جلو دوربین ایستاد و گفت اگه بارندگی نیاد باید تهران رو تخلیه کنی. آره، درست شنیدید، تخلیه. مثل جنگ، مثل زلزله، مثل آخر زمان. منتها دشمن ما نه موشکه نه زمین لرزه. دشمن ما الان نبودن یک قطره آبه. یه مقام رسمی تر از اونم همین حرفو زده. مدیر عامل آب منطقه‌ای تهران اون گفته آب آشامیدنی تهران ممکنه در 2 هفته تموم بشه. فقط 2 هفته، 14 روز، یعنی 336 ساعت. از شما که اینجا نشستین و دارین پادکست رو گوش میدین، شاید یک لیوان آب هم جلوی دستتون باشه، اما بدونید که اون لیوان در تهران ممکنه تبدیل بشه به یک طلای مایع، به با ارزش ترین دارایی در تاریخ این شهر. امروز ما نه درباره بحران صحبت میکنیم، نه درباره هشدار. ما درباره نقطه بی‌بازگشت حرف میزنیم. اون لحظه که یک شهر 15 میلیون نفری بفهمن که همه چی تموم شده. این پادکست رو تا آخر گوش بدین، چون من به شما میگم چرا این بحران فقط بحران آب نیست. این بحران بحران اعتماده، بحران حکمرانیه و شاید آغاز چیزهای دیگه. با هم یه حساب ساده کنیم. تهران روزانه به 3 میلیون متر مکعب آب نیاز داره. سدهای اطرافش، یعنی سد لار، ماملو و کرج، در حال حاضر فقط 6000 متر مکعب آب میدن، یعنی 1/5 آب مورد نیاز تهران. بقیه‌اش از چاهای زیرزمینی میکشن بالا. چاهایی که سالهاست جان زمین رو مکیده و حالا خشک شده. اما این تازه شروع ماجراست. اینکه چرا به اینجا رسیدیم داستان یک بی‌تدبیری 40 ساله است. در دهه 60 و 70 وقتی جمعیت تهران شروع به انفجار کرد، دولت‌ها به جای مدیریت فقط چاه زدن. بیشتر، عمیق‌تر، دیوانه‌وارتر. 220 هزار حلق چاه غیر مجاز در دشت‌های اطراف تهران توسط دولت زده شد. 2/3 زمین‌های کشاورزی اطراف تهران الان نشست کردن. یعنی زمین داره فرو میریزه. ساختمان‌ها در جنوب تهران سالانه 30 سانتیمتر پایین میرن. و اینجاست که باید بگیم اینجوری شهرها میمیرن. شهرها با زلزله، با بمب، با ویروس نمیمیرن. شهرها وقتی میمیرن که مدیریتشون مرده باشه. یک کشاورز قدیمی از ورامین دیروز به من گفت که ما 20 سال پیش به دولت گفتیم اینقدر چا نزنین، گفتیم برین به کار کشاورزی رو بکنین. بهشون اینو گفته بودن. حالا چاه خوش شده، زمین نشست کرده و ما نابود شدیم و در نهایت آب تهران هم تموم شده. اینجا دقیقاً نقطه اشتراک بحرانه. بحران آب، بحران کشاورزی، بحران محیط زیست و حالا بحران بقا. آره، لایه دیگه هم باز کنیم. چرا این بحران اعتماد هم هست؟ رئیس جمهور میگه تخلیه، اما آیا اون واقعاً میخواد تهران رو تخلیه کنه یا مجبور همچین حرفی بزنه؟ به منطقی باشیم. اصلا تخلیه تهران یعنی چی؟ یعنی 15 میلیون نفر رو کجا ببریم؟ سمنان ببریم، قم ببریم، کبیر ببریم؟ این یه شوخی تاریخیه. رئیس جمهور میدونه که این غیر ممکنه. پس چرا این حرف رو میزنه؟ چون این رئیس جمهور نمیخواد و نمیتونه مسئولیت بپذیره. چون نمیتونه بگه ما 40 سال پیش اشتباه کردیم. چون نمیتونه بگه بودجه صنایع آببر رو کاهش دادم اما نتونستم جلوی فساد رو بگیرم. پس چی میگه؟ میگه ماران مقصر بارانه. اینجا دقیقاً نقطه انفجاره. وقتی مردم بفهمن این بحران ساختگی نیست بلکه ساخته دست خودشونه، وقتی بفهمن که آب رو کارخونه ها اشتباه مصرف کردن، کشاورزی صنعتی اشتباه مصرف کرد و حالا برای شهر تهران هیچی نمونده. حالا تصور کنید 14 روز دیگه شیر خونتون بسته میشه. شما برای یک لیوان آب باید کیلومترها تو صف وایسین، بیمارستان ها تعطیل، مدارس بسته و خواسته شما چی هست؟ آب. خیلی طنز به نظر میاد ولی ممکنه طبق گفته آقای پزشکیان به واقعیت پیونده. اما بذارید از سیاست فاصله بگیریم، بیاین به چهره‌های واقعی این داستان نگاه کنیم. ممکنه که 2 هفته دیگه مصاحبه یه زن جوان مثلا بشنویم که داره میگه من 3 تا بچه دارم، کوچیک‌ترینش 8 ماه، دیروز 4 ساعت رفتم صف آب وایسادم ولی نوبت من که شد آب تموم شد برگشتم خونه. یا یه تهرانی دیگه بگه که ما چرا جنوب شهر هستیم همشون مشکل آب داریم اما نمیدونم شمال شهر چرا آب هست، چرا اینجا نابرابریه، چرا محله شمالی آب دارن هنوز، چرا پاکتش و برامون اسلامشهر و باقرشهر آب ندارن. پس و مشکلات بسیار زیادی که ممکنه پیش بیاد. پس این دیگه فقط یک بحران آب نیست، یک بحران انسانیته. حالا دولت چی میگه؟ میگه صرفه جویی کنین. اما آیا میدونید صنایع آببر چقدر مصرف میکنن؟ مثلا کارخونه فولاد مبارکه روزانه 250,000 متر مکعب
آب مصرف میکنن. کارخونه‌های پتروشیمی 2 برابر تمام مصرف شهری تهران آب مصرف میکنن. یعنی این کارخونه‌ها آب رو مجانی میگیرن یا با قیمتی نزدیک به صفر. پس وقتی به شما میگن دوشتون رو کم کنید، بدونید که یک کارخونه داره در ساعت معادل یک استخر المپیک آب مصرف میکنه. پس یکی از راه حل‌ها تعطیل کردن کارخونه هاست. البته راه حل موقتی است. راه حل دوم آب شیرین کن هست. بله، قرار 500 میلیون دلار خرج آب شیرین کن های خلیج فارس بشه. اما آیا میدونین هر لیتر آب شیرین شده 4 لیتر آب شور به دریا برمیگردونه؟ پس این معناش نابودی یا آسیب به اکوسیستم خلیج فارس است. پس شیرین کردن آب از خلیج فارس هم محدودیت های خودش رو داره. راه حل سوم انتقال آب از دریای خزره. پروژه‌ای که 20 سال روی کاغذ مونده. چرا؟ چون هزینه‌اش از بودجه کل کشور بیشتره و چون این اشتباه هم یک اشتباه محیط زیستیه و غیر قابل جبران. پس راه حل واقعی چیه؟ راه حل واقعی فقط یه چیزه: تغییر نظام مصرف. اما این تغییر به معنی با دوش کمتر گرفتن نیست. این تغییر یعنی شفافیت فوری. دولت باید لحظه به لحظه مصرف آب کارخونه‌ها رو به مردم گزارش بده. کدام کارخونه، چقدر مصرف، با چه قیمتی. اگر آنتی پشتش هست، مردم باید بدونن. 90% آب تهران تو کشاورزی هدر میره. نه کشاورزی سنتی برای تامین نیازهای تهران، بلکه کشاورزی صنعتی که محصولش از استان تهران صادر میشه، اما آبش رو از مردم میگیرن. پس باید فوراً کشت محصولات آببر مثل برنج، هندونه در دشت‌های اطراف تهران متوقف بشه. و حقابه مردم باید یه قانون وضع بشه که بگن آب شرب حق اول شهر هست، نه صنعت نه کشاورزی. اول شهر. اما مهمتر از همه صدای شهروندا. وقتی که صدای شهروندا بلند بشه، دولت مجبوره که تصمیم بگیره و تصمیم گرفتن در این شرایط تصمیمات سخت هست. 12 سال پیش در سال 2012 دانشمندان پیش بینی کردند که ایران تا سال 2025 با بحران آب فوق حاد روبرو میشه. اون زمان همه خندیدن و گفتن ترسوندن مردمه. حالا ما اینجا هستیم 2025 و رئیس جمهور هم داره از تخلیه پایتخت حرف میزنه. پس این دیگه یه هشدار نیست. این صدای زنگ خطری است که 40 سال پیش به صدا در اومد اما ما نشنیدیم. اما هنوز برای شنیدن دیر نشده. اگه این ویدیو رو تماشا میکنید اونو به اشتراک بذارید. نظرتون رو بگین. به نظر شما چه کاری باید انجام داد؟ تهران نباید تخلیه بشه. تهران باید بیدار بشه.